صفی که اقتصاد جهان رو خیلی وقت معطل نگه داشته. تصور کن این صف به جای چند هزار کیلومتر چند صد کیلومتر کوتاه‌تر بشه. این خط نورانی شاهراهی هستش که میلیون‌ها دلار و روزها زمان رو نجات میده. 40% کوتاه‌تر، 30% ارزان‌تر. اینا ارقام واقعی هستن که زندگی تجارت رو تغییر میدن. وقتی فاصله و هزینه کم میشه، کشورها تصمیم‌های بزرگ اقتصادی میگیرن. ولی نکته‌ای هست که کسی تو رو ازش باخبر نمی‌کنه. این شاهراه هرگز آزاده عمل نکرده. تحریم‌ها، سیاست و رقابت‌های پنهان اونو معطل نگه داشته. بندرها و ریل‌هایی که قرار بود نصف اقتصاد ایران رو تامین کنن، هنوز نیمه جانن. یعنی صدها میلیون دلار از دست رفته و فرصت‌هایی که فراموش شدن. اما این داستان فقط داخلی نیست. بازیگران بزرگ خارجی هم پشت پرده حرکت می‌کنن. کشورهای قدرتمند منافع بزرگی توی این مسیر می‌خوان. بعضیا سرمایه‌گذاری می‌کنن و حتی بعضیا مانع تراشی. متخصصان میگن که کنترل این شاهراه یعنی کنترل بخشی از تجارت جهانی. پس یه سوال، چرا هنوز همه چی معلقه و هیچی معلوم نیست؟ از اونور تیترها میگن که مذاکرات، قراردادها و تهدیدها باعث تعلل این کار شده. اما واقعیت عمیق‌تره. وقتی کشورهای بزرگ وارد این ماجرا میشن، معادلات سیاسی و اقتصادی رو تغییر میدن. تو این ویدیو پشت پرده این جنگ خاموش رو فاش میکنیم. از بازیگران تا هزینه‌ها و راه حل‌ها. آیا ایران این بار میتونه سرنوشت خودش رو تغییر بده یا این فرصت هم مثل بقیه فرصت‌ها میسوزه؟ پس با من همراه باشین چون انتهای این ماجرا شگفت انگیز میشه. و برای فهمیدن کامل این ماجرا کافیه کانال ما رو سابسکرایب کنید و تا آخر این ویدیو با من همراه باشین. همه چیز از یک نقطه کوچیک روی نقشه شروع شد. بندری که شاید در نگاه اول معمولی به نظر بیاد، ولی در واقع کلید اتصال شرق به غرب. اینجا سالها پیش فقط یه اسکله ساده بود که چند قایق ماهیگیری درش پهلو گرفتن. اما کم کم نگاه قدرت‌های بزرگ بهش دوخته شد. موقعیت‌های جغرافیایی این ساحل چیزی بود که هیچ کشوری نمیتونست نادیدش بگیره. ولی ظرفیت واقعی این بندر فقط در ارسال کالا خلاصه نمیشه، بلکه در کنترل مسیرها هم حیاتیه. همین باعث شد که رقابت پنهان برای سرمایه‌گذاری و تسلط به اون شدت بگیره. جاده‌ها و ریل‌هایی از دل کوه‌ها و بیابان‌های سهمگین عبور کردن و اینا همشون برای اینه که به این نقطه برسن. با هر کیلومتر که این زیرساخت‌ها جلو میرن، ارزش استراتژیک این منطقه چند برابر میشه. کشورهای خارجی، شرکت‌های چند ملیتی و حتی نهادهای اطلاعاتی وارد بازی شدن. بعضیا در قالب کمک‌های اقتصادی وارد شدن و حتی بعضیا با سیاست‌های زیرمیزی. و درست همینجا بود که دخالت‌ها شکل تازه‌ای به خودش گرفتن. فشارهایی که هدفشون کند کردن یا حتی متوقف کردن پیشرفت بود. این مسیر نه تنها جغرافیا رو تغییر داد، بلکه نقشه روابط سیاسی منطقه رو هم دوباره نوشت. حالا هر قدم در این پروژه مثل حرکت مهره حساس در یک بازی شطرنج جهانیه. یک اشتباه کوچیک میتونه سالها تلاش رو نابود کنه. ولی پشت تمامی این نگاه‌ها یک پروژه بسیار بزرگ در حال شکل‌گیریه. چیزی که قرار سرنوشت کل مسیر دنیا و مخصوصاً ایران رو تعیین کنه. این پروژه بزرگ با یک امضا روی یک تکه کاغذ شروع شد. یک توافق بین‌المللی که قرار بود نقشه تجارت دنیا رو برای همیشه عوض کنه. ایران، روسیه و هند، سه بازیگر اصلی رویای یک کریدور یکپارچه از بمبئی تا مسکو رو روی میز گذاشتن. و اگه نمیدونی کریدور یعنی چی، یعنی یه راهروی چند منظوره کاربردی. شبکه‌ای که از کشتی‌ها، ریل‌ها و جاده‌ها که بدون توقف کالا رو در سریع‌ترین زمان ممکن از طریق این راهرو جابجا می‌کنن. اما این کار در دنیای واقعی رقابت‌های سرسختی داره. همزمان یک در موازی و رقیب در حال شکل‌گیری بود. مسیری که ایران رو کاملا دور می‌زد و عملاً این شاهراه رو به یک جاده بن‌بست تبدیل می‌کرد. این دیگه جنگ ساخت و ساز نبود، جنگ لابی‌ها و دیپلماسی و جذب سرمایه بود. هر دلاری که در کریدور رقیب سرمایه‌گذاری می‌شد، آجری بود که از دیوار پروژه ایران برداشته می‌شد. اینجا بود که بازی از کنترل خارج شد و پای سلاح‌های جدید به میدون باز شد. سلاح‌هایی که به مراتب خطرناکتر از فولاد و بتون بود. ولی این تازه شروع یک نبرد بسیار پیچیده‌تر بود. سلاح‌های جدید، تحریم‌های اقتصادی و جنگ رسانه‌ای بودند که باعث شد دیگه نیازی به ارتش و لشکرکشی نباشه. کافی بود که چند خط توی یک بیانیه رسمی منتشر بشه تا بزرگترین سرمایه‌گذاری‌ها از پروژه فرار کنند. هر شرکتی برای همکاری پا پیش می‌ذاشت با تهدید قرار گرفتن در لیست سیاه مواجه می‌شد. همزمان رسانه‌ها تصویرهایی از یک مسیر ناامن و بی‌ثبات و غیر قابل اعتماد رو پمپاژ می‌کردند. خبرهای جهتدار، تحلیل‌های منفی و بزرگنمایی مشکل‌های کوچیک.
همه برای این بود که اعتماد به این شاهرای ایرانی از بین بره. این جنگ فرسایشی این پروژه را از درون ضعیف کرد و سرعت پیشرفت رو به صفر نزدیک کرد. هر روز تأخیر به معنای میلیاردها دلار ضرر و تقویت موضوع رقابت بود. مهندسا و کارگرا در میدان آماده کار بودند، اما دستور حرکت از پایتخت‌های سیاسی صادر نمی‌شد. این شاهرا گروگان یک بازی بزرگ سیاسی شده بود که سرنوشتش نه در کارگاه‌های ساختمانی بلکه در اتاق‌های مذاکره تعیین می‌شد. ولی درست در لحظه‌ای که به نظر می‌رسید همه چیز به بنبست رسیده، یک بازیگر غیرمنتظره وارد میدان میشه. این بازیگر غیرمنتظره کشور چین بود. کشوری که با طرح یک کمربند و یک راه بلند پروازانه ترین پروژه زیرساختی تاریخ بشر رو کلید زد. چین نه دوست بود و نه دشمن. یک تاجر باهوش بود که یک فرصت طلایی رو روی نقشه میدید. برای چین شاهرای ایران فقط یک مسیر نبود، بلکه یک قطعه حیاتی از پازل تسلط بر اقتصاد جهانی بود. با ورود چین تمام معادلات قبلی به هم ریخت. اونها سرمایه‌هایی به میدون آوردن که میتونستن تحریم‌ها رو بی‌اثر کنن و حتی قدرت سیاسی داشتن که غرب نمیتونست به سادگی نادیدش بگیره. ناگهان با این کار، پروژه‌ای که در حال خاک خوردن بود دوباره در مرکز توجه قرار گرفت. قراردادهای جدید امضا شد. ماشینالات سنگین دوباره به حرکت در اومدن و امید به تکمیل شاهراه زنده شد. اما این اتحاد یک معامله بود، نه یک هدیه. چین در ازای سرمایه‌گذاری هنگفت خود امتیازات ویژه‌ای می‌خواست، از مدیریت بنادر گرفته تا دسترسی انحصاری به منابع. این شاهراه حالا یک نجات دهنده قدرتمند پیدا کرده بود، ولی هیچ کس نمی‌دونست که هزینه این نجات چقدر آب می‌خوره. وقتی یک اژدها وارد قلمرو شیرها و خرسا میشه، نباید انتظار سکوت داشت. قدرت‌های غربی که تا دیروز با تحریم این پروژه رو فلج کرده بودن، حالا با رقیبی روبرو شدن که زبان تحریم رو نمیفهمه. با حضور چین در این پروژه بازی عوض شده بود. حالا جنگ روایت‌ها بود. رسانه‌های بین‌المللی پر شد از داستان‌های تله بدهی و استعمار نوین چینی. هر قرارداد جدید به عنوان تهدیدی برای حاکمیت ملی به تصویر کشیده میشد. در همین حال رقبای منطقه‌ای هم بیکار ننشستند. هند که این شاهکار رو تهدیدی برای موقعیت خودش میدید، با سرعت پروژه‌های رقیب رو فعال کرد تا مسیرهای جایگزین بسازه و این قدرت کریدور رو از ایران بگیره. حتی مسکو که یکی از متحدهای استراتژیک ایران بود، با نگرانی به این نفوذ روزافزون چین نگاه می‌کرد. اونها نمی‌خواستن در حیات خلوت خودشون به یک شریک درجه 2 تبدیل بشن. جنگ خاموش حالا دیگه در اتاق‌های هیئت مدیره نبود، به کف میدان اومده بود. خرابکاری‌های کوچیک در زیرساخت‌ها، حملات سایبری پیچیده به سیستم‌های لوجستیک بنادر و ایجاد تنش‌های سیاسی محلی، همگی به ابزارهای جدید این نبرد تبدیل شده بودند. این شاهراه دیگه یک مسیر تجاری نبود، یک خط گسل جغرافیایی بود که هر لحظه امکان فعال شدنش وجود داشت. ولی در میان این طوفان قدرت‌های جهانی، سرنوشت مردمی که در مسیر این شاهراه زندگی می‌کردند چی میشه؟ در سایه جلسگیرهای غول‌پیکر و در هیاهوی مذاکرات بین‌المللی، صدای مردم محلی گم شده بود. کشاورزانی که زمین‌هاشون در مسیر ریل‌ها قرار گرفته بود و ماهیگیرانی که اسکله‌هاشون به پایانه‌های کانتیران‌های مدرن تبدیل شده بود. و کارگرانی که رویای شغل در بزرگترین پروژه‌های ملی رو در سر داشتن، الان دیگه هیچ کاری رو ندارن. در ابتدا به مردم وعده هزاران شغل، رونق اقتصادی و آینده‌ای بهتر برای فرزندانشون رو دادن. اما واقعیت داستان دیگه‌ای رو روایت می‌کنه. شغل‌های تخصصی به نیروهای خارجی سپرده شد و به کارگران محلی کارهای ساده با دستمزدهای ناچیز رسید. کسب و کارهای کوچیک توان رقابت با شرکت‌های بزرگ بین‌المللی رو نداشتن و یکی تعطیل شدن. صدای بوق کشتی‌ها جای خودش رو به سکوت کارگرهای ورشکسته داد. این شاهراه مثل یک رودخانه خروشان از کنار روستاهای تشنه می‌گذشت، بی آنکه قطره‌ای از اونها بهشون برسه. نارضایتی مثل یک آتش زیر خاکستر آروم آروم در دل مردم منطقه شعله‌ور می‌شد. اونها داشتن می‌دیدن که آیندهشون در اتاق‌های دربسته و به زبان بیگانه رقم می‌خورد. این دیگه فقط یک پروژه اقتصادی نبود، به نمادی از بی‌عدالتی تبدیل شده بود. ولی این صدای خاموش قرار نبود برای همیشه در گلو حبس بمونه. یک جرقه کوچیک کافی بود تا همه چیز رو تغییر بده. اون جرقه شعله یک لاستیک کهنه بود که در سکوت بامدادی جاده اصلی به سمت بندر رو بست. چند کارگر اخراجی و چند ماهیگیر که دیگه جایی برای پهلو گرفتن نداشتن، شروع کردن به اعتراض کردن. در ابتدا کسی اونها رو جدی نگرفت، اما یک تصویر، یک ویدیو لرزان که با موبایل گرفته شده بود، کافی بود تا همه چیز رو عوض کنه. در چند ساعت اون تصویر تبدیل شد به نماد یک خشم فروخورده.
هشتگ‌ها در شبکه‌های اجتماعی ترند شدند و داستان‌های ناگفته مردم یکی یکی به سطح اومد. چشم‌های تیزبین خارجی این فرصت رو از دست ندادن. رسانه‌هایی که تا دیروز از تله بدهی میگفتند، حالا از گزارشگران خودشون برای پوشش جنبش مردمی استفاده کردند. حالا دولت در یک دوراهی مرگبار قرار گرفته بود که راه اولش سرکوب اعتراضات، یعنی تایید تمام اتهامات و تبدیل شدن به یک دیکتاتور در چشم جهان، و راه دومش هم مذاکره و عقب نشینی بود و به خطر انداختن کل پروژه. حالا این جنگ خاموش یک جبهه جدید پیدا کرده بود، جبهه‌ای در قلب خود کشور. دیگه دشمن فقط یک قدرت خارجی نبود، دشمن بی‌اعتمادی و خشمی بود که سالها روی هم انباشته شده بود. شاهرایی که قرار بود کشور رو ارتقا بده، حالا داشت اون رو کاهش میداد. ولی این تمام ماجرا نیست. تصمیمات بسیار بزرگتری در حال شکل‌گیری بود. آتش اون لاستیک خاموش شد، اما شعله‌ای که به پا کرده بود هنوز در دل این شاهرا زبانه می‌کشید. پروژه حالا در یک سکوت سنگین فرو رفته. سازه‌های بتونی نیمه کاره مثل بناهای یادبود شده بودند. جامعه جهانی نظاره‌گر بود و مردم محلی زخمی و بی‌اعتماد. این شاهرا به نقطه انتخاب رسیده. یه سراحی که هر مسیرش هزینه هنگفتی داره. راه اول تسلیم شدن بود. پذیرفتن تمام شروط چینی‌ها و تکمیل سریع پروژه و افتتاح اون با روبان‌های رنگی، اما به قیمت از دست دادن کنترل مردم ایران. راه دوم عقب نشینی بود. دفع کردن این رویا برای همیشه و رها کردن میلیون‌ها تن فولاد و بتون به حال خودشون تا در گذر زمان فرسوده بشن. و راه سوم سخت‌ترین راه بود. بازگشت به میز مذاکره و جنگیدن برای هر بند قرارداد. این دیگه داستان یک جاده نیست. داستان یک ملته که بر سر آینده و استقلال اقتصادی خودشون می جنگیدن. جنگ خاموش که سرنوشتش نه با گلوله بلکه با اراده و هوشمندی نوشته خواهد شد. مسیر آینده هنوز نامشخصه و یه سوال رو برای همیشه به همراه خودش داره. آیا این شاهرا به نماد قدرت و استقلال ایران تبدیل خواهد شد یا به بزرگترین حسرت تاریخی معاصر ایران؟ اگه هنوزم سوالی داری یا میخوای بیشتر بدونی، حتما یه سری به توضیحات این ویدیو بزن. منابع معتبر این پروژه اون پایین در بخش توضیحات نوشته شده تا بدونی که همه چی واقعی و مستنده. ممنون که تا آخر این ویدیو با من همراه بودین. اگه دوست داشتین و حس کردین که این محتوا ارزش دیدن داره، فقط کافیه کانال ما رو سابسکرایب کنین و یه لایک کوچیک بزنین تا بدونیم که این راهو داریم درست میریم. و تا ویدیو بعدی مراقب خودتون باشید و بدرود.